Bonjour et bonsoir. Voilà. Salut. J'espère que vous allez bien. J'espère que vous avez passé un bon dimanche. Voilà. Salut. Je suis à vous avec la 12e séance du direct Le Palais des Solitudes. Et j'espère, voilà, bonjour. J'espère que vous êtes prêts et prêtes pour la 12e séance. Comme vous le savez, ça fait un certain temps que nous avons commencé ce direct avec le titre Le Palais des Solitudes. Ça veut dire que on lit le livre Le Palais des Solitudes. C'est la vie de Soraya Esfandiari Bartiari. Et là, ça fait 11 sessions parce que au milieu, en fait, ça fait plus d'un certain temps qu'on a commencé, mais au milieu de notre lecture, au milieu de nos directs, nous avons eu le mouvement de Femmes, Vie, Liberté et en raison de ce phénomène, ce mouvement, nous avons arrêté les directs de Palais des Solitudes pour 5 mois, je suppose, plus de 5 mois, je dirais. Et c'est pour ça que maintenant, on est en 12e session et on a terminé la semaine dernière le chapitre 1. Donc, nous avons terminé en fait pendant 11 sessions. اینو شاید حتی فارسی بگم بهتر باشه. ما تو این 11 جلسه ای که توضیح دادم وسطش جنبش زن زندگی آزادی رو داشتیم و خب یه چیز حدود 5 ماه لایو برگزار نمیشد. ما در طول این 11 جلسه که همشون توی کانال تلگرام، کانال یوتیوب ببخشید، آرشیو شدن، قسمت پرولوگ، قسمت سرآغاز و همینطور شپیتر شماره 1 رو تموم کردیم. حالا شپیتر شماره 2 رو از امشب میخوایم شروع بکنیم. توی پرولوگ و شپیتر شماره 1 ما توی پرولوگ یه آشنایی خیلی کلی پیدا کردیم نسبت به خانواده سریا، اینکه قبل از اینکه اصلا سریا به دنیا بیاد خانوادهشون چیکار میکردن توی ایران، چرا یه سری مشکلات با انگلیسی‌ها داشتن، توی دوران مشروطه چه کمکی کردن، چه نقشی داشتن، دوران احمدشاه و بعدش هم رضاخان و اینا رو توضیح داد. و بعد توی شپیتر شماره 1 تولد از خودش دیگه به دنیا اومده بود. شپیتر 1 که شروع کردیم از 5 سالگی سریا شروع شد و توضیح داد که تو ایران بودن، یه جور رابطه خودشو با پدرش و برادرش و اینا توضیح داشت میداد. میگفتش که خب خیلی ناراحت از این که مثلا مستخدمایی که اونجا دارن همش دوست دارن که این زودتر شوهر بکنه و فکر میکنن شوهر کردن یه جور افتخاره و فلان و اینا. این قضایا رو داشت توضیح میداد و اینکه یه جور تناقضی داشت بین اینکه حال مادرش آلمانی بود، پدرش ایرانی بود، نمیدونست که باید مسیحی باشه یا مسلمان باشه و این تناقضی که تو شخصیتش شکل گرفته بودم داشت توضیح میداد. و اواخر شپیتر 1 که تو همین 1-2 هفته اخیر یاد گرفتیم، از زمان روی کار اومدن رضا شاه اینا به مشکل برمیخورن. یعنی ایل بختیاری درگیری پیدا میکنه با رضا شاه سر زمینای نفتی و رضا شاه خب خیلی از بختیاری‌ها رو زندانی میکنه، زمیناشون ازشون میگیره و کلا بختیاری‌ها رو یه مقدار تضعیف میکنه. و سر این داستان و جنگ‌های داخلی که به وجود اومده بوده اول زمان قدرت رضاخان بیار رضا شاه، پدر مادرش تصمیم میگیرن که ایران رو ترک بکنن، تصمیم میگیرن که برگردن برلین. در واقع دلیل اصلی که حالا تو کتاب میاره واسه اینکه مادرش و پدرش گفته برگردیم برلین این بوده که اینجا به خاطر جنگ و اینا از نظر بهداشتی اصلا صلاح نیست برای سریا که ما بمونیم ایران، چون که ممکن اینجا مریض بشه، بیماریهای پوستی، بیماریهای چشمی بگیره و در کل صلاحه که ما الان ایران رو ترک بکنیم. و پدرش هم قبول میکنه، متقاعد میشه و ایران رو ترک میکنن، میرن برلین. و اینجا که رفتن برلین شپیتر 1 تموم میشه و امشب ما میخوایم صفحه 22 شپیتر 2 رو شروع بکنیم.
اگر که کتابو دارین که چه بهتر. اگر کتابو ندارین PDF کتاب توی کانال تلگرام هست، میتونید دانلودش بکنین. امشب از صفحه 22 شپیتر دوم در خدمت شما هستیم. معمولا هر شب یه صفحه رو میخونیم که برای بچه‌ای هم که سطحشون رو یه مقدار پایین‌تره خیلی سنگین نباشه. هم روخونیش انجام میدیم، هم لغت‌های جدیدش رو میگیم، هم اون جنبه داستانی و تاریخی قضیه رو سعی می‌کنیم پررنگ نگه داریم، چون حداقل برای خود من اون جنبه از جنبه‌های دیگه مهم‌تره. Voilà. Je vais continuer en français. Donc regardez votre livre à la page 22, chapitre 2, Le Palais des Solitudes, chapitre 2 à la page 22. Alors, je vais lire comme d'habitude plusieurs fois un paragraphe avec des vitesses, avec de différentes vitesses, et vous allez essayer de répéter après moi et faire attention à des prononciations. Je n'ai gardé de Berlin que des images floues. Ah bon, j'ai été déconnecté. Est-ce que vous m'entendez bien? Est-ce que vous me voyez bien? اگه مشکلی توی کیفیت صدا و تصویر هست لطفاً بهم بگین، چون میخوام دیگه شروع بکنیم. حتی فکر میکنم که یه مشکلی بوده، چون که 30 نفر تو لایو بودن الان کمتر شدن. Pas de problème? On voit bien. Pas de problème. Ok, super. Écoutez et essayez de répéter après moi. On commence la page 22, chapitre 2. Je n'ai gardé de Berlin que des images floues. Une rue bordée de maisons, des pigeons s'envolant sous mes pas, une fête foraine avec son manège et ses cheveux de bois, mon père et ma mère se tenant par la main. Je n'espérais rien d'autre des choses de la vie, et je pensais que mon entourage était heureux comme je l'étais. Je répète, je n'ai gardé de Berlin que des images floues. Une rue bordée de maisons, des pigeons s'envolant sous mes pas, une fête foraine avec son manège et ses cheveux de bois, mon père et ma mère se tenant par la main. Je n'espérais rien d'autre des choses de la vie, et je pensais que tout mon entourage était heureux comme je l'étais. Je n'ai gardé de Berlin que des images floues. Une rue bordée de maisons, des pigeons s'envolant sous mes pas, une fête foraine avec son manège et ses cheveux de bois, mon père et ma mère se tenant par la main. Je n'espérais rien d'autre des choses de la vie et je pensais que mon entourage était heureux comme je l'étais. میگه که من از برلین کلا اون دوران کوتاهی که توی برلین زندگی میکنن و چون حالا جلوتر میخونیم که برمیگردن دوباره ایران به یه سری دلایل، اون مدت کوتاهی که توی برلین زندگی کردن و توی یه پاراگراف داره براتون خلاصه میکنه بگه که احساسش نسبت به اون دوران چی بود. میگه از برلین یه سری تصاویر وگ، یه سری تصاویر مبهم و تیره تو ذهنمه. flou ça veut dire vague, ça veut dire quelque chose avec une certaine ambiguïté. خیابونایی که پر از خونه بود، دو طرفش خونه بود، une rue bordée de maisons, des pigeons s'envolant sous mes pas, پیژون هایی که کبوترهایی که زیر قدم هام پرواز میکردن، زیر پاهام. اینجا معنی قدمه، منفی نکرده چیزی، حواستون باشه نگاسیون نیستش. دور تا دور پاهام، زیر پاهام، زیر قدمام پرواز میکردن. une fête foraine avec son manège et ses cheveux de bois, یک جشن مکاره با منیج و اسبهای جنگلی. حالا cheveux رو با cheveux قاطی نکنید، cheveux میشه مو، cheveux جمع cheval به معنای اسب. حالا منیج میتونه اینجا دوتا معنی داشته باشه. منیج هم به اون جایی میگن که اسبا میرن درش
یه چیز گردالیه، دور تا دوریه که اسبا میرن توش شروع میکنن دویدن، یه مسیر ثابتی رو هی دور میزنن دور خودشون که بیشتر برای تمرینای اسبای کورسی استفاده میشه. هم میتونه به معنای چرخ و فلک باشه واسه بچه‌ها. حالا چون اینجا به اسبای جنگلی اشاره کرده، ممکنه اون منیجی باشه که برای اسباست، یا منیجی باشه که چرخ و فلک منظور خودش سوار چرخ و فلک میشده در طول این جشنی که داشته برگزار میشده. Mon père et ma mère se tenant par la main. پدر و مادرم که دستاشون رو گرفتن، یعنی تو ذهنش از اون مدتی که تو برلین بودن اینا تو ذهنشه. پدر و مادرم دست هم دیگه رو گرفتن. Je n'espérais rien d'autre de chose de la vie. من چیز دیگه از زندگی انتظار نداشتم. Et je pensais que tout mon entourage était heureux comme je l'étais. و تو خیال خودم فکر میکردم که همه کسایی که دور و بر من هستن، همه اطرافیانم خوشحالن، چون که خودم مثل من که خوشحال بودم. چون خودم خوشحال بودم فکر میکردم همه اطرافیانم هم خوشحالن. پس تصویری که نسبت به برلین داشته توی اون دوره از زندگیش تصویر مثبتی بوده. دختر بچه خوشحالی بوده. اما حالا میاد شروع میکنه توضیح دادن که چی میشه که این داستان برلین موندن اونا داستان طولانی نمیمونه و دوره مجموعش هم برگردنه. On va lire ensemble. Depuis que Reza Shah avait accaparé les actions des Bakhtiari, mon père ne recevait plus les revenus de ces domaines. Bientôt, à court d'argent, perdu dans une ville qui ne pouvait lui proposer d'emploi, incapable d'offrir à ma mère l'existence dont il rêvait pour elle, il se trouva contraint de retourner en Iran. متاسفانه قطع و وصل میشم. من والا اینترنتم با هفته‌های دیگه فرقی نکرده و اینجا هم به من هیچ ارور خاصی نشون نمیده که بگه اینترنتت ضعیفه قطع و وصل میشی. نمیدونم الان بهتر شده یا نه. من نه فیلتر شکنم عوض کردم نسبت به هفته پیش، نه اینترنتم. امیدوارم الان خوب شده باشه. خب یه بار پاراگراف دوم داشتیم میخوندیم. Depuis que Reza Shah avait accaparé les actions des Bakhtiari, mon père ne recevait plus les revenus de ces domaines. Bientôt, à court d'argent, perdu dans une ville qui ne pouvait lui proposer d'emploi. Non, je ne vais pas finir le live, non. Bientôt, à court d'argent, perdu dans une ville qui ne pouvait lui proposer d'emploi, incapable d'offrir à ma mère l'existence dont il rêvait pour elle, il se trouva contraint de retourner en Iran. میگه از وقتی که رضا شاه به زور، اینجا اکپره یعنی به زور چیزی رو گرفتن از کسی، اکپره. حتی یه بار دیگه هم بزنیم بخونیم، یه بار با سرعت بیشتر رو نخوندیم. Depuis que Reza Shah avait accaparé les actions des Bakhtiari, mon père ne recevait plus les revenus de ces domaines. Bientôt à court d'argent, perdu dans une ville qui ne pouvait lui proposer d'emploi, incapable d'offrir à ma mère l'existence dont il rêvait pour elle, il se trouva contraint de retourner en Iran. میگه از وقتی که رضا شاه به زور از بختیاری ها حقوقشون رو گرفته بوده و جلوی فعالیتشون رو گرفته بوده، accaparer ici ça veut dire récupérer par la force. دیگه از وقتی که رضا شاه این کارو بلا رو سر بختیاری آورده بوده، پدرش درآمدی از زمین ها نداشت. قبلا که آلمان درس میخوند یه درآمدی داشت و اگه یادتون باشه به طرز خیلی ایرونیکی داشت تعریف میکرد که چون پدرم به ریال در می آورد در ایران و چنجش میکرد یورو رو تو آلمان خرج میکرد، به نفعش در می اومد. دقیقا برعکس اون چیزی که الان هست. میگه پدرم به ریال در می آورد از زمینای نفتی، تبدیل به یورو میکرد، اون یورو رو میتونست تو آلمان خیلی زندگی خوبی داشته باشه، تحصیل بکنه و اینا. اما از وقتی رضا شاه این کارو کرده بود دیگه درآمدهای نفتی پدرش قطع شده بود.
پس چه اتفاقی میفته؟ bientôt à court d'argent به زودی نیازمند به پول میشه. اینجا منظور court d'argent یعنی دقیقاً تو انگلیسی هم میگم short of money. court d'argent perdu dans une ville qui ne pouvait lui proposer d'emploi. یعنی از گم شده بوده در شهری که نمیتونسته براش در شغلی پیدا بکنه. اینجا منظور از گم شدن یعنی سردرگم بودن، نه که حالا تو خیابون گم بشه. نمیتونسته اونجا شغلی رو داشته باشه. incapable d'offrir à ma mère l'existence dont il rêvait pour elle. اینجا منظور از l'existence زندگی زناشویی. میگه ناتوان بوده که مادرم زندگی رو که آرزوشو داشته بده. incapable d'offrir à ma mère l'existence dont il rêvait pour elle. چه اتفاقی میفته وقتی این اتفاقی میفته؟ il se trouva contraint de retourner en Iran. میبینه که ناچاره که به ایران برگرده. چاره دیگه نداره جز این که به ایران برگرده. il se trouva contraint de retourner en Iran. Troisième paragraphe. C'est un paragraphe assez long. Écoutez et essayez de répéter après moi. Là-bas, l'orage s'était quelque peu apaisé. Là-bas, l'orage s'était quelque peu apaisé. Comme mes oncles avaient cédé leur droit au chat qui avait nationalisé toutes les exploitations pétrolières, là-bas, l'orage était quelque peu apaisé, comme mes oncles avaient cédé leur droit au chat qui avait nationalisé toutes les exploitations pétrolières. Leur peine de prison avait été diminuée et quelques-uns d'entre eux avaient été libérés sous la condition qu'ils ne retourneraient plus jamais dans leur domaine. Je vais répéter. Là-bas, l'orage s'était quelque peu apaisé, comme mes oncles avaient cédé leur droit au chat qui avait nationalisé toutes les exploitations pétrolières. Leur peine de prison avait été diminuée et quelques-uns d'entre eux avaient été libérés sous la condition qu'ils ne retourneraient plus jamais dans leur domaine. C'est ainsi qu'un Khan Bakhtiar dut échanger ces nombreuses terres contre celles d'un autre Khan, dont le domaine se situait près de Ramsar, sur la mer Caspienne. C'est ainsi qu'un Khan Bakhtiar dut échanger ces nombreuses terres contre celles d'un autre Khan, dont le domaine se situait près de Ramsar, sur la mer Caspienne. En éparpillant les membres de notre tribu, Reza Shah espérait fermement en affaiblir la puissance. Je répète. En éparpillant les membres de notre tribu, Reza Shah espérait fermement en affaiblir la puissance. En affaiblir la puissance. Voilà. من یه بار دیگه پاراگراف از اون بالا تا پایین با سرعت بیشتر بخونم. Là-bas, l'orage s'était quelque peu apaisé, comme mes oncles avaient cédé leur droit au chat qui avait nationalisé toutes les exploitations pétrolières. Leur peine de prison avait été diminuée et quelques-uns d'entre eux avaient été libérés sous la condition qu'ils ne retourneraient plus jamais dans leur domaine. C'est ainsi qu'un Khan Bakhtiar dut échanger ses nombreuses terres contre celles d'un autre Khan dont le domaine se situait près de Ramsar, sur la mer Caspienne. En éparpillant les membres de notre tribu, Reza Shah espérait fermement en affaiblir la puissance. حالا ببینیم چی میشه. puissance نه puissance به معنی قدرت. PDF کتاب حتما بزنید دم دستتون که بدونید چی میخونید. حالا میگه برگشتیم ایران. چه اتفاقی تو ایران افتاده بود؟ توی ایران اون طوفان، اون اوغژی که داشته بودیم
یه مقدار خوابیده بود. چی میشه گفت؟ اتانده اون رعد و برق و اون اوغجی که اون دعوایی که بین بختیاری ها و رضا شاه بود، یه ذره خوابیده بود، یه ذره آروم شده بود. اپزه یعنی آروم گرفته بود. اپزه. حالا چرا این اتفاق، چرا یه ذره دعوا آروم گرفته بود؟ چون که عموهاش تمام حق و حقوق زمینای نفتیشون رو سپرده بودن به رضا شاه. رضا شاهی که چی کار کرده بود؟ این جای داستان برای ما که داریم من نظر تاریخی این کتاب میخونیم، من نظر من خیلی مهم، همه حق و حقوق نفتیشون رو به رضا شاهی سپرده بودن که تمامی حفاری های نفتی رو ناسیونالیزه کرده بوده، ملی کرده بوده. یادتونه تو دوران قاجار میگفت انگلیسی ها میومدن میزدن و میبردن و یه حق خیلی کمی رو به بختیاری ها میدادن که بختیاری هم سر این قضیه با اونا مشکل قرار خورده بودن. بعد خود شاه قاجار اومده بود یه شرکتی رو انداخته بود، یارو اسمش الان یادم نمیاد، و اون شرکت بیشتر حقو می برد که اصلا معلوم نبود اون درآمده به کجا میرسه. اما اینجا رضا شاه میاد، حالا درست میزنه میتره کنه بختیاری ها رو و از قدرتشون خیلی کم میشه، تمام حقوق نفتیشون ازشون به زور میگیره. اما چیکار کرده بوده؟ ناسیونالیزه توت لز اکسپلواتاسیون پترولیر، تمام حفاری های نفتی رو ملی کرده بوده و یه جورایی پای انگلیسی ها رو ظاهرا قطع کرده بوده، حداقل ظاهرا نسبت به چیزی که ما داریم اینجا میخونیم. leur peine de prison avait été diminuée. بعضیاشون محکومیت زندانیشون کاهش یافته بود، با کاهش محکومیت روبرو شده بودن و بعضیاشون هم آزاد شده بودن به یه شرطی. quelques-uns d'entre eux avaient été libérés sous la condition، تحت شرطی که هیچ وقت به زمینهای خودشون هیچ وقت هرگز بر نگردن. نگفته بود شما آزادین میتونین برین، اما نمیتونین برین اونجایی که همیشه بودین، زمیناتون رو هیچ وقت نباید به اون زمینا برگردین. c'est ainsi que، یعنی این اتفاق اینجوری شد که، همه اینا رو تعریف کرد که بگه یک خان بختیار مجبور شد تمام زمینهای خودشو، تمام زمینها که زمینهای متعددیشو با یه خان دیگه که زمیناش نزدیک رامسر بود در دریای خزر تاق بزنه، عوض بکنه، اشانژه بکنه. چرا؟ چون که رضا شاه امیدوار بود که با پراکنده کردن اعضای مهم خانواده بختیاری از قدرت اونا کم بکنه، از قدرت اونا رو در واقع تضعیف بکنه. چجوری میگیم اینا؟ میگه un khan Bakhtiar dut échanger ses nombreuses terres contre celles d'un autre khan dont le domaine se situait près de Ramsar. یه خان دیگه بوده که زمیناش نزدیک رامسر بوده در دریای خزر و یه خان بختیاری میاد خیلی از زمیناشو، زمینه متعددیشو با اون خان جابجا میکنه. éparpillant یعنی پراکنده کردن. میگه on éparpillant، با پراکنده کردن اعضای قبیله ما رضا شاه شدیداً امیدوار بود که قدرتشون رو تضعیف بکنه. affaiblir یعنی تضعیف کردن، از صفت فبل میاد، affaiblir، قدرتشون کم بکنه. پس رضا شاه اومده یه سیاستی رو به کار گرفته، تمام حقوقاشون ازشون گرفته، حفاری نفت رو ملی کرده و اومده اعضای مهم خانه بختیار رو تیکه تیکه کرده، یه سریشون فرستاده، مجبورشون کرده برن رامسر، یه سری اصفهان موندن و با این کار میخواسته که قدرت این قبیله رو کم بکنه. حالا در ادامه دوباره با هم دیگه بخونیم. Mon père qui possédait trop peu de biens pour être une menace. Mon père qui possédait trop peu de biens pour être une menace ne fut pas inquiété. En automne 1937, il put envisager de se mettre en route pour la Perse. Mon père qui possédait trop peu de biens pour être une menace ne fut pas inquiété. En automne 1937, il put envisager de se mettre en route pour la Perse. Mon père qui possédait trop peu de biens pour être une menace ne fut pas inquiété. En automne 1937, il put envisager de se mettre en route pour la Perse. Désespérée, ma mère accepta.
Une fois de plus, elle quittait son Berlin natal, mais mon père méritait pour elle tous les voyages et tous les sacrifices. Désespérée, ma mère accepta. Une fois de plus, elle quittait son Berlin natal, mais mon père méritait pour elle tous les voyages et tous les sacrifices. چی میگه؟ میگه پدرم که دارایی آنچنانی نداشت که بخواد برای رضا شاه تهدید محسوب بشه، نگرانی خاصی نداشت و در پاییز 1937 در نظر گرفت که برگرده راهی بر ایران بشه، برگرده به ایران. پدر من کی پسده یعنی صاحب بودن. بیان هم اگر ادورب باشه به معنی خوبه، اگر اسم باشه به معنی داراییه. دارایی آنچنانی نداشته که بخواد منصب باشه، که بخواد تهدیدی حساب بشه برای رضا شاه. نشد پس که خیلی نگران نبود و پاییز 1937 در نظر گرفت که برگرده به ایران. دزسپره ممر اکسپتم. مادرم که میدونین مادرش تو سری قبلی که ایران بود، ایرانو با یه تصور خیلی بدی ترک میکنه و خیلی بهش بد میگذشته اونجا و از طرفی هم عاشق برلین بوده، شهر نتلش بوده، برلین شهر مادرش بوده. دزسپره ممر اکسپتم. به طرز ناامیدانه ای مادرم قبول میکنه که یک بار دیگه برلین مادریش رو ترک بکنه. اما در این جمله آخر خیلی زیباست به نظرم. Mon père méritait pour elle tous les voyages et tous les sacrifices. اما پدر من ارزشش رو داشت که به خاطرش تمام این سفرها و تمام این سکریفیس ها رو بکنم، تمام این فداکاری ها رو انجام بده. تمام این سفرها و فداکاری ها که از طرف مادرم بود، پدرم ارزشش رو داشت. Mon père méritait pour elle tous les voyages et tous les sacrifices. On va voir le dernier paragraphe. ایثار، میتونیم بگیم ایثار فداکاری. پس مادرم قبول میکنه و اینا برمیگردن و از طرفی هم برای رضا شاه تهدید خاصی محسوب نمیشده پدر ثریا، چون اونقدی دارایی نداشت. Après avoir pour la seconde fois traversé la Russie et si Après avoir pour la seconde fois traversé la Russie et sillonné la mer Caspienne, nous nous retrouvâmes à Ispahan. Après avoir pour la seconde fois traversé la Russie et sillonné la mer Caspienne, nous nous retrouvâmes à Ispahan. Ispahan, berceau de ma mémoire avec l'école de Madame Elie, avec Saltanat et ses leçons d'Iranien, avec l'église anglicane, avec mes bonnes qui rêvaient de me trouver un époux, peut-être d'en trouver un pour elle. Merci beaucoup. Après avoir pour la seconde fois traversé la Russie et sillonné la mer Caspienne, nous nous retrouvâmes à Ispahan. Ispahan, berceau de ma mémoire avec l'école de Madame Elie, avec Saltanat et ses leçons d'Iranien, avec l'église anglicane, avec mes bonnes qui rêvaient de me trouver un époux, peut-être d'en trouver un pour elle. Voilà. میگه که بعد از اینکه برای بار دوم از روسیه و دریای خزر رد شدیم، یه بار اینا رد شده بودم واسه اینکه برم برلین، حالا میگه برای بار دوم رد شدیم، نقاط خوبم اصفهان، خودمون رو در اصفهان پیدا کردیم، دیدیم که ما اصفهان هستیم. اصفهان کجاست؟ برسو د ما مموار. برسو اینجا به معنای مهد خاطرات من با مدرسه خانم الی، با سلطنت و درس‌های فارسیش، درس زبان فارسیش، با کلیسای انگلیسی و با مبان. اینجا منظور از بان مستخدم‌های خانومه، با مستخدم‌های خانومی که آرزوشون بود برای من شوهر پیدا کنند که شاید از بینش یه شوهرم واسه خودشون پیدا بشه. مثلا یه جور خلاصه میخواد بگه تصویرش از اصفهان بعد از اینکه برگشت بهش چی بوده، چون تو بچگیش تو اصفهان بوده. تو شاپیتر 1 خوندیم. میگه برای بار دوم از روسیه و دریای خزر رد شدیم، فهمیدیم که اصفهانی که مهد خاطرات من با مدرسه خانم الی بود، مدام الی، سلطنت که معلم زبان فارسیش بود،
کلیسای انگلیسی و مستخدم‌های خانومی که آرزو داشتن برای من شوهر پیدا کنن تا شاید بلکه از بین اونا یه شوهرم برای خودشون پیدا بشه. Voilà. Donc ça, c'était la page 22. La leçon, on peut dire, la page pour ce soir. خب تا اینجا کار طبق یه جور سنتی که تصمیم گرفتیم از هفته پیش شروع بکنیم. قرار شد که هر موقع لایو تموم شد اگر سوالی دارین که حتما میپرسیم راجع به هر کلمه یا هر اصطلاحی که توی صفحه داشتیم و نظر خودتون هم کلا راجع به جنبه قصه‌ای کتاب به من بگین، خوشحال میشم توی کامنت ها. یه دقیقه من میمونم، اگر کامنتی داشته باشین میخونیم ما هم دیگه و بعدش لایو رو تمام میکنیم و من سیو میکنم توی کانال یوتیوب آپلود میکنم. جلسه 12 ما بود. Voilà, donc si vous avez des commentaires, pour moi c'est ironique comme ils ont dit, par exemple mon père gagnait de l'argent en rial et c'était bien pour lui de dépenser cette somme d'argent en euros, en Allemagne. Maintenant c'est l'inverse. Et en plus, une autre remarque que moi j'ai vue et que j'ai trouvé intéressante, c'est que Reza Shah avait accaparé les actions des Bakhtiari, mais à la fin, il avait nationalisé toutes les exploitations pétrolières. اینکه همه چی رو ملی سازی کرده بوده بازم نشون میده که اون حداقل دیدگاهی که ما نسبت به رضا شاه داشتیم که حالا یه مقدار روشش شاید روش خشنی بوده ولی آخرش همه چی آدم ملی گرایی بوده. اینجا هم یه جورایی توی این کتاب داریم بهش، یعنی یه جور دیگه داره بهمون ثابت میشه. چرا باید رفتن به آلمان بعد از دریای خزر روسیه میگذاشتن؟ سوال خوبیه واقعا، نمیدونم. چون یه بار دیگه می‌خواستم برن آلمان رفتن از روسیه، همونجا رفتم. الانم که می‌خواستم برگردن بازم رفتن از روسیه رد شدن از دریای خزر. چرا از ترکیه و از اروپا رد نمی‌شدن معلوم نیست. Je ne sais pas malheureusement. اینکه چرا انقدر مسیر رو دور می‌کردن. Ok, alors j'espère que vous avez trouvé la leçon de cette semaine utile et je vous remercie de nous avoir accompagnés comme d'habitude. Et donc, après-demain, mardi, je vous retrouverai avec une autre session de direct vocab 8 moments, comme d'habitude. Et la semaine prochaine, le dimanche prochain, on va continuer avec la page 23, le direct de Palais des Solitudes. Merci beaucoup. Je vous souhaite une bonne journée, une bonne soirée, une bonne nuit. Je ne sais pas où vous habitez, mais bon. Salut!